سلام. بحث امروز ما در مورد باستانشناسی هستش و کاربردهای باستانشناسی. خب دوستان، در وهله اول اینو ذکر کنم که باستانشناسی یکی از زیرشاخه‌های انسانشناسی محسوب میشه و اون تعریفی که ما میتونیم درباره باستانشناسی داشته باشیم اینه که باستانشناسان به مطالعه و بررسی بقایای برجای از انسان‌های گذشته میپردازن. خب این یعنی چی؟ این یعنی اینکه باستانشناسان میان در حین کاوش به داده ها و بقایایی که سر راه کاوش به دست میاد و از حل لایه به دست میاد رو اونا رو مستندنگاری میکنن و در یک پروسه طولانی اون رو مورد بررسی مطالعه قرار میدن و داده ها رو بر اساس کانتکست خودشون تفسیر و توضیح میدن. خب در اینجا بگم که باستان شناسی سه گرایش داره: گرایش پیش از تاریخ، تاریخی و اسلامی. خب گرایش پیش از تاریخ که از نخستی ها شروع میشه و میاد در دوره پارین سنگی قدیم، پارین سنگی میانه و پارین سنگی جدید و نوسنگی و مسوسنگ. در اواخر مسوسنگ که دوره تاریخی شروع میشه، یعنی وجود شهرها که میشه دوره مفرق و اون ور میشه دوره تاریخی که اون رو در ویدیوهای بعدی براتون توضیح میدم. خب دوستان، یک باستان شناسی وقتی یک باستانشناس میخواد بره یک محوطه تاریخی رو مورد کاوش قرار بده، برای نخستین بار یک پروپوزال میده به پژوهشکده باستانشناسی و بر اساس اون یک مجوز صادر میشه و باستانشناس میتونه طبق اون بودجه‌ای که برای اون کاوش در نظر گرفتن نیروی کار خودش رو و ابزار کار خودش رو تهیه کنه و در اون مکانی که میخواد قرار بده و شروع به عملیات کاوش بکنه. خب این کاوش کاملا به صورت سیستماتیک و علمی هستش. وقتی باستانشناس روی محوطه قرار میده، یک ترانشه، حالا بستگی به بودجه کاوش داره، میتونه یک ترانشه 5x5 باشه، 10x10 باشه، 20x20 باشه و حتی مقیاس های بزرگتر باشه که گفتم که بستگی به بودجه کاوش داره. خب باستانشناس میاد رو برای شروع کار خودش ابزاری مثل بیل، کلنگ، کمچه، نخ تراز و دوربین، ژالون و اینها رو تهیه میکنه و شروع به کاوش میکنه. خب این کاوش دوستان از لایه رویی زمین شروع میشه و تا اون عمقی که به زمین بکر برسه، کاوش بستگی به مدت زمان کاوش داره. حالا به هر کجا که رسید اونجا رو کات میکنه، یعنی اونجا گزارشش رو تموم میکنه. خب باستانشناسان وقتی کار میکنن میتونه توی یک گورستان باشه یا یک محوطه تاریخی. خب وقتی توی گورستان کار میکنن دوستان، باستانشناسان باید در کنار خودشون یک جانور باستانشناس داشته باشن، یک گیاه باستانشناس داشته باشن، یک انسانشناس داشته باشن و خود باستانشناس و در حین کاوش تمام داده هایی که از اون گور یا اون محوطه به دست میاد رو ثبت و ضبط میکنن، مستندنگاری میکنن، عکاسی میکنن و بعد از اون یک گزارش تهیه میکنن و یک نسخه‌ش رو تحویل پژوهشکده باستانشناسی، یک نسخه‌ش رو نزد خودشون و یک نسخه دیگرش رو به شهرداری اون منطقه یا فرمانداری اون منطقه میدن. خب و اینکه اینجا من میخوام بهتون بگم که باستانشناسان این داده هایی رو که بیرون میکشن، اینا رو میارن طراحی میکنن و در همایش سالانه باستانشناسی در موزه ملی ایران باستان یا همایش 2 سالانه باستانشناسی
مورد کنفرانس قرار میدن و میتونن از اون یک مقاله علمی پژوهشی هم بیرون بیاد که بستگی به داده هایی داره که از کاوش به دست میاد. خب دوستان، تا اینجا من باستانشناسی رو برای شما گفتم و در ویدیوهای بعدی خواهید دید که باستانشناسی چه کاربردهایی داره و باستانشناسی یک علمی است که به دنبال چه چیزهایی است. کانال من رو دنبال کنید.